اینو من میشناسمشو، تلویزیون صحبت میکنه، خیلی آدم خوبیه، خدا برامون نگهش. چه معیار خوبی برای سنجیدن آدم ها. تلویزیون خیلی خوب حرف میزنه، فقط خوب حرف میزنه. الان تنها کاری که باید بکنی اینه که به پلیس زنگ بزنی، جای پولها رو لو بدی، خودتو راحت کنی. آره پلیس هم حافظ مال جان مردمه و اونها هم اگر این کارو میکنن گناه خودشونه. اون دنیا گرز هر کسی رو گرز با اینا بچه هاشون اونور دارن ملق میزنن، اشغال میکنن، بعد اینا ما رو نصیحت میکنن، ما رو میترسونن. من چرا باید بترسم؟ بره بچه خودشو بترسونه. داشتم به این فکر میکردم که اگه اهل نماز و عبادت بودی دست به بیت المال بنزی. علم میکن بابا، ما که الان داریم میبینیم هر کی نماز میخونه اعتراض میکنه.